ما آماده‌ایم برای اطاعت مطلق از الله متعال، برای تطبیق شریعت الله متعال، برای نابودی دشمنان الله متعال. ما آماده‌ایم با تمام نیرو و توان در هر لحظه و زمان برای دفاع از دین و امنیت مردم مسلمانمان. ما آماده ایم تا شکست ناپذیر باشیم، تا در هر میدان دشمنان دین و سرزمین خود را مغلوب بسازیم، تا مردم خود را در جهان معاصر به اوج عزت و سربلندی برسانیم. عسكري عمليات عسكري هرقات.